بزرگم تا روح خدا در دل این خاک شنیده. دشمن به خودش یک شب آرام ندیده. کم کم همه جا میرسد آوای حسینی. بین المللی میشود این ارث خمینی. آرام و قراره همه یک کفر به هم خورد. بیداری اسلامی دنیا که رقم خورد. با ما سخن از جنگ مگو ما که نمردی. ما پاسختان را به دم تیغ سپردی. از منطق ما حذف شده واژه تسلیم. در شام و عراق و یمن آماده جنگی. در شام عراق و یمن آماده جنگی. بر ابر حاصل بابیل ببارد. هر قلب تل آویو که سجیل ببارد. فردا که دم حیدری از کعبه برآید. فردا که دم حیدری از کعبه برآید. دوران معاویه صفتها به سر آید.